بینندگان عزیز شبکه تلویزیونی مرکزی، من مسعود یکرنگی امروز در شرف اجرا کردن برنامه‌ای هستیم که به اهتمام گردانندگان شبکه تلویزیونی مرکزی و تشویق دوستان بزرگی مثل دکتر ابوالفضلی به حضورتون تقدیم میشه. این برنامه یه چیز تازه است که در واقع انگیزه اصلی اون، همونطور که عرض کردم، به اهتمام دوستان عزیز به خصوص دکتر ابوالفضلی که سالهای سال به من محبت داشتن و به کل خانواده ما و ضمناً به مرحوم پدرم، به اصرار ایشون ما در واقع به خاطر انگیزه اصلی شروع این سری برنامه ها که بزرگ داشته پدر من مرحوم حسن یکرنگی بوده، مطالبی رو امروز در اختیارتون بذاریم که شاید بتونید استفاده بکنین، شاید براتون جالب باشه. یه مقدار از ادبیات صحبت میشه و یه مقدار از فرهنگ و هنر و فلسفه و عرفان. البته در برنامه‌های بعدی مطالب بیشتر و مفیدتری. این برنامه اول ما هست و در واقع همونطور که خدمتتون عرض کردم، تصمیم ما بیشتر این هستش که بزرگداشتی باشه برای مرحوم پدرم استاد حسن یکرنگی که در زمینه‌های موسیقی، شعر و ادب و فرهنگ زحمات زیادی کشیدند و شاگردان موسیقی ایشون از قبیل آقای اکبر گلپایگانی و مرحوم زنده وکیل و عده دیگه که آقای اکبر گلپایگانی در تمام مصاحبات و برخوردهای مطبوعاتی و میدیا از پدر من یاد کردن، محبت کردن. در اولین قسمت برنامه میخواستم یک بیوگرافی خیلی کوتاهی از مرحوم حسن یکرنگی خدمتتون عرضه کنم. به اختصار ایشون در سال 1282 متولد شد و در سال 1347 مرحوم شد. در خلال این مدت، عمر کوتاه بهتر عرض کنم، مدت 15 سال آخر عمرشون رو به نحوه خیلی غیر طبیعی و معمول به روی سینه میخوابیدن، به خاطر اینکه ایشون در اثر واقعی در سال 1332 در تبریز به بیماری فلج مبتلا شدن و از کمر به پایین قادر به حرکت نبودن و در همین شرایط جسمی با روحیه‌ای که غیر قابل قبول و غیر قابل باور برای اکثر مردم می بودش، دائما در مجالسی که تشکیل می دادن در منزل ما، جوانان و از همه دسته ها می آمدن و درس امید زندگی و درس پایداری و در واقع استقامت و موفقیت می گرفتن و در همون حال مجالس عرفان، موسیقی و شعر و ادب برگزار می شد. انجمن ادبی بوستان یکرنگی سالها برقرار بود. اعضای این انجمن شعرایی بودند که هر کدامشون نامشون موجب افتخار: استاد عباس فرات، استاد جواهری وجدی، استاد شهریار، استاد مشفق کاشانی، عماد خراسانی، بانو سیمین بهبهانی و عده زیاد دیگه ای که وقت برنامه رو با آوردن نام اونها نمیخوایم بگیریم، که البته هر کدومشون نقش بسیار بزرگی در زندگی مرحوم استاد حسن یکرنگی داشتن. در زمینه‌های موسیقی هم ایشون خودشون از شاگردان استاد اقبال سلطان که یکی از بزرگترین اساتید موسیقی سنتی ایران هستند، از شاگردان ایشون بود و یکی از کسانی بودند که پایه‌گذار تأسیس رادیو تبریز که دومین ایستگاه و فرستنده رادیویی در ایران بود بعد از رادیو تهران، یکی از بنیانگذارانش مرحوم حسن یکرنگی بود که ایشون به نام عشاقی
در روز دو ساعت هم اونجا برنامه داشتن، یک ساعتش به مناجات و یک ساعتش به تدریس ردیف ها و دستگاه های موسیقی ایران میگذشت. از اشعار ایشون در تمام مطبوعات به چاپ رسیده، مصاحبات ایشون، حالا در برنامه های آینده البته تعداد زیادی از مصاحبات ایشون رو با جراید و شاید بتونیم نوار مصاحبات ایشون رو با تلویزیون که سه بار انجام شد فراهم بکنیم و نشون بدیم. همونطور که عرض کردم، این برنامه برای جلسه اول و دوم بیشتر برای بزرگداشت مرحوم حسن یکرنگی است، ولی در آینده هم از اشعار ایشون، هم از موسیقی هایی که ساخت ایشون بوده، هم از شاید نظرات و مصاحبه با دوستان و شاگردان ایشون استفاده بکنیم. امروز هم در برنامه‌مون هستن کسانی که واقعا میخوان محبت بکنن و شاید خاطراتی یا گفتاری در زمینه مرحوم یکرنگی داشته باشن. من جمله تا دقایقی بعد ما تماس میگیریم با مرحوم، با دوست بزرگوار مرحوم حسن یکرنگی، استاد ذوالفنون، و شاید بعد از اون بتونیم بخشی از موسیقی رو که ایشون در شب قبل از سفر به امریکا، که این سفر به مناسبت معالجه ایشون صورت گرفت و متاسفانه نتیجه بخش هم نبود، اون موسیقی رو هم براتون پخش خواهیم کرد. حالا من در فرصتی که داریم میخواستم از اتاق فرمان خواهش کنم ببینن اگر ارتباط با جناب ذوالفنون انجام شده از محبت هایشون استفاده بکنیم. عرضم به حضور خدمتتون که در مورد بیوگرافی ایشون، مثل اینکه استاد ذوالفنون روی خط هستن. الو استاد ذوالفنون؟ بله شاگرد، نه استاد. خواهش دارم، حال سرکار خوبه قربان؟ بلاتتون، الحمدلله، شما خوبید؟ تشکر میکنم از بزرگواریتون. البته ما میدونیم که اکثر کسانی که با موسیقی سنتی و اصیل ایران آشنایی دارن برای شما احترام و ارادت خاصی دارن و از در واقع دانش شما و از هنر شما چقدر لذت میبرن همه. ما هم همینطور، و تا اونجا که خاطرم هست آخرین باری که من با جناب عالی صحبت کردم، مثل اینکه شما با خانم سیمین بهبهانی هم در تماس بودید، ایشون در امریکا بودن و یادم هست که به من فرمودید ذکر خیر پدر بود، ذکر خیر مرحوم حسن یکرنگی بود با ایشون. اگه ممکنه میخواستم خواهش کنم از حضورتون هر خاطره یا هر چیزی که به نظرتون میرسه در مورد مرحوم یکرنگی بفهمید که ما این دین رو به پدرمون ادا کرده باشیم، برای بزرگداشت ایشون تونسته باشیم کلامی از استاد بزرگی مثل شما شنیده باشیم. شما منو بردید به خاطرات حدود 60 سال شاید هم بیشتر قبل، که یک قانونی بود، قانون مهر و وفا و یک رنگی، و مثل خود صابونه یک رنگی ها دور هم جمع می شدن، همه اهل شعر و موسیقی، و ارز کنم که یکی شعرشو می خوند، یکی آهنگشو اونجا ارائه می داد و یکم خواننده بود. اولین مرتبه من یادمه که یک جوان طلافروشی در بازار بود، منو برای اولین مرتبه قانون یک رنگی هدایت کرد و اون خانه بود به نظرم میاد غرب تهران بود و یک قانون واقعا جالبی بود، خیلی جالب. خیلی از هنرمندان رو جمع می شدن، من جمله خانم سیمین بهبهانی که البته اون موقع که انقلاب نبود تمام اشعاری که اونجا ارائه می شد غزلیات بود و خیلی جالب. موسیقی دان ها بودن، آقای ابراهیمی خواننده ارکستر من بود که اغلب می آمد با من. ما دیگه اونجا به اصطلاح خانه یکرنگی شده بود برای ما. شادروان یکرنگی هم که خودش اهل
ادب و شعر و موسیقی و همه چیز. ایشون با تمام ناتوانی های جسمی که داشتن پذیرایی میکردن، پذیرای اشخاص بودن در اونجا. من یادم میاد که فرزند برومندشون پذیرایی میکردن از اونایی که جمعی که اونجا بودن. شاید شما خودتون بودید. عرضم بزرگ که استاد، من در اون زمان خیلی کوچیک بودم، شاید یه چیزی حدود 10-11 سالم بود، ولی اخویه بزرگترم که ایشون 15-16 سال با من اختلاف سنی دارن احتمالاً ایشون بودن. و ضمناً در سالهای بعد، در سالهای ابتدا بعد از افلیت شدن ایشون، به علت کمبود جا تعداد به اصطلاح مدعوین یا تعداد دوستانی که جمع می‌شدن متجاوز از 40 یا 50 نفر نبود، ولی بعدها ما نقل مکان کردیم به یک منزل بزرگتری که جای بخصوصی برای پدر در نظر گرفته شد و ایشون نقشه های به اصطلاح خونه ها رو هم بیشتر خودشون میکشیدن، خودشون حالت به اصطلاح سیویل انجینیر هم داشتن و در واقع جای خیلی بزرگی رو تعبیه کرده بودن برای دوستان و بزرگانی مثل خود سرکار که میمدن. و در اون زمان یکی دو نفری بودن که در واقع مخصوص پذیرایی از دوستان بودن که اکثر این جلسات تا 1 و 2 بعد از نصف شب طول میکشید. و ولی اون فردی که جناب علی اشاره فرمودید به احتمال اخوی بزرگتر بنده بودند که در سالهای ابتدا، و من یادم هست اینطور که به خاطر دارم هستالی از سالهای اول شروع جلسات تشریف می آوردید و محضر رو روشن می فرمودید. ادامه بفرمید. خواهش میکنم. یاد این شادروان به خیر، مرکز یک رنگی بود واقعا مثل خودشون، یک رنگ، جمعی هم که اونجور جمع شدن یک رنگ، خیلی با صفا بود خلاصه، همه اهل شعر و ادب و خود ایشون هم که اهل شعر و ادب بودن. بله، تا اونجا که من خاطرم هست از هنرمندانی که می آمدن و جمع افرادی که تقریبا میشه گفت یک ارکستر رو تشکیل میدادن، اکثرا زمان به اصطلاح دوران اول آقای جهانگیر ملک بود که ایشون ضرب میزدن، هستالی بودید، استاد تجویدی بود، و یادمه که بعضی مواقع با ادوات مختلف موسیقی ارکستری تشکیل میشد، یکی ویولون میزد، یکی سنتور میزد، یادم میاد آقای ورزنده تشریف می آوردن. یعنی در واقع همونطور که شما فرمودید محفلی بود که با یک رنگی به مفهوم خاص بله با مفهوم خاص کلام یک رنگی همه می آمدن و هر کس هر چی هر هنری رو داشت ارائه می کرد. بله، هم صابونه یک رنگ بود، فامیلشون هم که یک رنگی بود، و عرض کنم که به طور کلی محفل یک رنگی بود. بله، این از محبت سرکاره. به هر حال من بی نهایت سپاسگزارم از شما به خاطر محبت که کردید. انشالله این قول رو به ما میدید که در جلسات آینده هم اگر خاطره چیزی بود یا قطعه خاطرتون هستش که جناب علی اجرا کردید در اون روزهای خوش و به خاطر دارید، برای ما اگر نواری یا در واقع حتما اگر چیزی به خاطر بود چشم. بله، خواهش میکنم. بی نهایت سپاسگزارم آقای زرفنون از محبتتون. مرسی. خواهش میکنم. بله، همطور که ملاحظه فرمودید و به سمعتون رسید، این صدای استاد بزرگوار جناب زرفنون بود که ایشون خودشون یکی از بزرگان و صاحب منصبان موسیقی ایرانی هستن. به طور اختصار خدمتتون عرض کنم که این روزها به علت عدم حضور موسیقی پاپ و به هر حال یا عدم توافق به اصطلاح سردمداران با موسیقی پاپ یا به هر علت دیگری، از اتاق فرمان میتونیم خواهش کنیم که اینو برمیست که قطع شد. برها با عذر زیاد بخاطر اینکه من
به دستگاه تلفنی شبکه مرکزی زیاد وارد نیستم. به هر صورتش من خدمتتون عرض کنم که به هر مناسبت و به هر دلیلی الان در مملکت ما جوان‌ها علاقه خیلی زیادی به موسیقی سنتی و در واقع موسیقی اصیل و کلاسیک ایران پیدا کردن. به همین مناسبت این خیلی شایسته است که از اساتید موسیقی و کسانی که واقعا این موسیقی رو در طول 100 سال اخیر زنده نگه داشتن و حتی نکات مهمی رو تصحیح کردن و یا اضافه کردن، از اونها یادآوری بشه، به اصطلاح بزرگداشتی براشون داشته باشیم. حالا در برنامه‌های آینده احتمالاً با اطلاعات مختصری که من دارم و کمکی که از دوستان بزرگی که محبت دارن به من میگیرم، خواهش میکنم که به ما همکاری بکنن و مثل اینکه خطی داریم، اجازه بدید ببینم که الو جناب آقای نو. الو بفرمایید. جناب آقای نو، حال سرکار خوبه ان شاء الله؟ قربان شما، به لطفتون. شما چه دارید؟ بی نهایت ممنون جناب نو، خیلی به ما افتخار دادید که در این برنامه شرکت کردین. قربان شما. شما یکی از بزرگان و بازماندگان دوران در واقع بزرگ روزهای گذشته هستید که پدر من مرحوم حسن یکرنگی علاقه خاصی به شما داشت و ما هنوز که هنوزه زمزمه میکنیم اون روزها رو و مزمزه میکنیم اون روزها رو. میخواستم از حضورتون خواهش کنم ببینم اگر در واقع اگر خاطره‌ای یا در واقع گفتاری در این زمینه دارید با ما همکاری کنید و از حضورتون لذت ببریم و استفاده کنیم امروز. چشم. من همینطوری که میدونین تقریبا از سال 1335 بود تا 40، تو این 5 سال مرتب من میومدم خدمت پدر. یادم میاد سالهای اول که میومدیم اونجا، منزل شما سرایش کوپه بود. بله بله، سرایش کوپه یه اتاق نسبتاً بزرگی بود، نه خیلی سالون. اونجا هر جوری بود دوستانی که می اومدن جمع می شدیم می شستیم. پدر همیشه روی تخت سینه به تله رو سینه خوابیده بود، به ما همه اطرافش می شستیم. اونجا پایگاه تمام عزیزانی بود، چه از مطبوعات، چه از رادیو، چه از تلویزیون، چه خارج از اونجا جمع می شدیم. به شب جمعه ما همیشه ساخته بود. خب دوستانی که می اومدن همه معروفن، شما همشون رو دیدین میشناسین. من خاطراتی که دارم بیشتر از آقای سهیلی دارم، مهدی سهیلی. بله بله، این بچه های جوان می اومدن، مثل ما هم موقع جوان بودیم، شعر می خوندن، غالبا شعرهای تند سیاسی می خوندن. خیلی جوم بد بود. سهیلی میگفت شما رو خدا شعرهای کامیونی نخونید، الان یه کامیون میاد اینجا ما رو جمع میکنه میبره. بله، این شعرهای کامیونی رو از سهیلی همیشه تو ذهنم هست. بله بله جناب مهدی سهیلی. بعدن میدونم که من تا سال 40 میومدم خدمتشون و دوستی داشتم، حتما شما یادتون هست، محمود تاجیک. بله بله جناب تاجیک، تحقیقات چی بود و نیمچه دکتر بود. بله، اون بیشتر از طرف رفقا مسئول رسیدگی به کارهای بهداشتی پدر بود. بله، بسیار محبت داشتن ایشون. بله، اونم میدونین دو سال پیش فوت کرد. بله من شنیدم و بسیار متاثر شدم، برای اینکه بسیار انسان شریفی بود. محمود تاجیک حتی شب ازدواجش رو در واقع به زبان خیلی رسمی، شب زفافش رو در منزل ما، موقعی که ما به غرب تهران منتقل شده بودیم و در واقع منزل ما بود. خونه شما به اون نزدیک بود. بله اونم بسیار. تو خیابان شهباز بود. بله، در ابتدا خانه اول ما اونجا بود، همون جایی است. آره. که شما میفهمید سال 1335 همون خانه است که استاد سبا و احتمالاً شما شبی رو که پدر برای معالجه به امریکا میرفت اونجا تشریف داشتید و به خاطر داری. بله بله، کتابش هم که نوشت 40 روز در امریکا من هنوز دارم. بله، ایشون غیر از کتاب 40 روز در امریکا بعدها در سال 42 کتاب دیگری منتشر کردن به نام ارمغان بابا یک رنگی و من خاطرم هستش که شما حتی در جلسات
انجمن ادبی بوستان یک رنگی هم شرکت میکردید جناب نور؟ توی خیابان تهران نو روبروی پمپ بنزین، بغل خیابان تو خاتم آباد. بله بله دقیقا همینطوره. و اونجایی بودش که اونجا سالونش بزرگتر بود، بسیار بزرگ بود و تعبیه شده بود که بتونه. من کم میومدم، دلیلش هم این بود که من دیگه رفته بودم تو کیهان، گرفتار کار به قول معروف ژورنالیست شده بودم. بله از همکاران کیهان شما ادبی و اینا رو کمتر میتونستم برم، این بود اون موقع کمتر خدمت پدر میرسیدم. بله من به خاطرم هستش که یادم هست رفته بودم، همه عزیزان اونجا بودن، همه رو میدیدم. بله بله متاسفانه به غیر از یکی دوتاشون همه شون رفتن. بله این خیلی موجب تأثره و عرضم به حضورتون که جاب نو این قضیه‌ای که ما می‌خواستیم در جهت بزرگداشت بابا قدمی برداریم و جزء بسیار کار خوبی می‌کنه. جزء اساتید گمنامی بودن ایشون که نمی‌دونم خاطرتون هست یا نه، از نظر موسیقی ایشون ایشون چون استاد اقبال السلطان گفته بودن یک رنگی تنها کسی است که می‌تونه موسیقی سنتی ایران و ردیف‌های ایران رو با شیوه آذری که در واقع شیوه اقبال سلطان بود زنده نگه داره. و همونطور که مستحضر هستید نامداران زیادی از حضور بابا استفاده کردن، یه دشون به طور در واقع بیسیک و پایه‌ای، حتی که جناب اکبر گلپایگانی دوست عزیز خانوادگی ما یکی از اون شاگردان هستن که البته بعد از مدت بسیار کوتاهی بابا ایشون رو معرفی کردن به استاد نورعلی خان برومند. و استاد نورعلی خان برومند بودن که سبک زیبای آقای گلپایگانی رو که خیلی نو و به شکلی در موسیقی سنتی ایران نوآوری خیلی جالبی بود به ایشون بخشیدن این سبک رو. به هر حال در کنار اینها مرحوم اصغر زنده وکیل بود که البته در واقع از شاگردان استاد کسایی بودن ایشون، ولی به هر حال برای به قول اینجایی ها همدانی هم می اومد، بله حسین همدانی و بعد حتی خدا بیامرز محمودی خونساری گوین که بله ایشون بله هم از شاگردان ادیب خونساری بودن، ولی به هر حال برای بعضی از گوشه ها فرض بفرمایید که ممکنه که یه مقدار زیاد آشنا نباشه با گوش شنوندگان عزیز این برنامه، ولی گوشه هایی در ردیف های موسیقی ایرانی است. مثلا فرض بفرمایید میگلی در مایه شوشتری از دستگاه همایون رو اصلا کسی نمیشناخت، بابا این گوشه رو معرفی کرد. و بعد ها من شنیدم در یکی دو برنامه استاد شجریان اجرا کردن. و به هر حال ما در جهت بزرگداشت بابا گفتیم که یکی دو برنامه اول این سری به اهتمام دوستان عزیزی مثل شما انجام بشه و بعد در برنامه های بعدی بی برو برگرد از حضور شما استفاده خواهیم کرد و خواهش میکنیم که اگر امکان داشته باشه اسکورتتون بکنیم به استودیو و تشریف داشته باشید در کنار ما، از اشعار و از گفته ها و از دانش و خرد شما استفاده بشه. بی نهایت سپاسگزارم. قربان شما، خواهش میکنم. بله من البته پس فردا مسافرم. بله بله کجا انشالله جاب نو جان؟ کجا انشالله؟ انشالله سفر من یه سخنرانی دارم در کارولینای شمالی. کاش ما این سعادت رو داشتیم میتونستیم بیایم مستفیض بشیم. حالا فیلمش میارم به شما میدم، هم پخش کنیم هم تماشا کنیم. حتما این کار رو خواهیم کرد، حتما. چشم، خواهش میکنم. به هر حال بی نهایت سپاسگزارم از حضورتون و قربان شما. وظیفه منه، من خیلی دوست داشتم مرحوم یک رنگی رو. لطف دارید، خیلی لطف دارید. خیلی دوست دارید. همونطور که شما فرمودید متاسفانه نسلی که با در واقع نسل قبل از من، البته جناب علی که هنوز جزء جوان ها هستید، ولی نسل قبل از قدیمی البته بله و اون دوست عزیزمون 50 سال پیش جوان بودیم دیگه. شما هنوز هم جوان هستید. صحبتی هم که میکنیم مال 55 سال 54 سال پیشه. بله یا 50 سال دیگه. بله حدودا همینطوره. حالا با کم و زیاد 50 سال. بله دقیقاً یه چیزی بوده 50 سال پیش. 50 سال. بله به هر حال استاد ما بی‌نهایت ممنونیم از حضورتون و
قربون شما، خیلی ممنون از لطف و محبتتون. من همیشه در خدمت شما هستم. خواهش میکنم. در خاطر دارم قبل از اینکه شما تشریف ببرید، در خاطر دارم یکی از دوستانتون که دوستان بابایی که در مؤسسه کیهان بودن و احتمال خیلی زیاد شما با ایشون هم در تماس بودید و با ایشون تشریف آوردید، آقای شهریاری بودن. آیا خاطرتون باشه؟ محمد در مؤسسه شهریاری. بله بله. یکی اسدالله شهریاری. اسدالله شهریاری. محمد شهریاری. بله، اسدالله شهریاری. شهریاری آواز می‌خوند. بله. قد بلندی داشت، سیاه‌توئه بود. بله. آقای اسدالله، اسدالله شهریاری. اسدالله شهریاری بود. بله بله. شاعر بود. با توفیق کار می‌کرد. بله. خودش مجله‌ای داشت قبل از 28 مرداد. اونم فوت کرده. بله بله. متأسفانه ما یکم دیر اقدام به این برنامه کردیم و عده زیادی از کسانی که واقعا زحمت کشیدن در راه ارتقای ادب و فرهنگ و در واقع قضیه مطبوعات ایران همه از دست رفتن، ولی خب بله. این نعمت رو داشتیم که هستادی تشریف دارید. چند دقیقه پیش از حضور استاد ذوالفنون استفاده کردیم. در آینده نزدیک، بسیار بسیار خوبه، در آینده نزدیک با آقای اکبر گلپایگانی حتما تماس خواهیم داشت و ضمناً مرتضی جوهری امروز با من در تماس بود، یکی دیگر از کسانی که در واقع از علوم جوهری گفتین یادم اومد، غلام حسین جواهری، وجدی جواهری. بله. وجدی هم می اومد. بله. ایشون یکی از اعضای دائم انجمن ادبی بوستان یک تنگی بودن. به اتفاق هنوز. بله ایشون هنوز در قید حیات هستن و من بله سعی بله. کردم ببینم اگه بتونم. چند سال پیش من تو آتلانتا اونجا دیدم ایشون. بله من یه برنامه ای داشتم، رفته بودم اونجا، اون اومد برنامه معرفی منو اجرا کرد و اینا. از اون به بعد رفته ایران، دیگه نیومده. من با دوستان اونجا هم در تماس هستم، کتابم در اومد براشون فرستادم، پسرش گفت براش میفرستیم ایران. بله برحال اگه شما با آقای جواهری وجدی تماس گرفتید به هر شکلی مراتب ارادت و احترام بنده رو خدمت ایشون ابلاغ کنید و ضمناً اگر شماره ای تونستید از ایشون بگیرید بتونیم با ایشون هم تماس بگیریم، چون ایشون هم یکی از باید از پسرش بگیرم. بله یکی از یادگارهای مرحوم استاد یکرنگی جواهری وجدی است که غیر از جلسات بله. من یادمه غیر از جلسات رسمی چقدر قشنگ شعر میساخت، شعرهای طنزش مخصوصا. حالا بله میشه مجلسیاشو میشه خوند. تا به هر حال چون من نسخه هایی از بوستان یکرنگی رو، انتشارات بوستان یکرنگی رو دارم، در برنامه های بعدی چند شعری که از آقای جواهری وجدی هست در این به اصطلاح نسخه ها به حضور بینندگان تقدیم خواهیم کرد. به جمله اشعار استاد شهریار که در نشریه بوستان یکرنگی هست و شعرهای بزرگ دیگری مثل مشفق کاشانی، عماد خراسانی، اینا همه مشفقم زنده است تنوز. بله من اگر شمارش دارم. بله من در تماس بعدیم حتما از این محبت شما استفاده خواهم کرد، شماره ایشون رو به من بفرستید، با ایشون تماس خواهم گرفت. به هر حال شما خاطره دیگه چیزی خاطرتون میرسه بفرمایید. در غیر این صورت من میخواستم در ارتباط با همش خاطره است، هر شبی اونجا بودیم خاطره بود، خاطره خاصی الان در ذهنم نیست. بله بله. ولی خب دوستانی که می اومدن، شعرهایی که خونده می شد، همه می تونه خاطره باشه. بله شما هیچ بیاد دارید که از اساتید موسیقی که می اومدن، من جمله استاد ورزنده آقای پایدار، پایور، یا جهانگیر ملک، ناصر افتتاح، استاد حسین تهرانی اگر خاطرتون باشه، مرحوم سبا تجویدی، برادران ملک که ما یک قطعه به اصطلاح کوچک ییلاقی تقدیم شده بود به مرحوم پدر در فشم اطراف تهران، هر تابستون یه دو هفته بابا رو می بردیم اونجا و یادمه که اسدالله ملک اونجا اومده بود در یکی از این تابستون هایی که اونجا بودیم و مدت یک هفته مهمون ما بود و چه جلساتی بود استاد، واقعا جاتون خالی بود. من اون موقع شاید 12-13 سالم بیشتر نبود، اما با اینکه چی میگن اون بازیگوشی بچگی
زیاد اجازه نمیده که شما زیاد اهل عرفان و ادب و شعر و اینا باشی، ولی من مسحور این جلسات شده بودم تو این باغ با این ویولونی که این استاد اسدالله ملک خدا رحمت کنه ایشون میزدن. بله. واقعا شور و هیجان به خصوص. تو منزل شما هم شبهایی که دوره هم بودیم هم اینجور بود، یا شعر بود یا موسیقی. بله بله، بیشتر از همه من فکر میکنم تمام این اصدادید میامدن اونجا، از رادیو، از تلویزیون، از مطبوعات. بله، من خاطرم هستش که استاد پیرنیا وقتی که بابا برای معالجه به امریکانی رفتن، از طرف اداره کل انتشارات و رادیو یک نامه نوشتن که از طریق سفارت ایران، که اون موقع در واقع سفارت ایران هم به نیابت و مدیریت علی امینی برگزار میشد، از طریق سفارت ایران به ایرانیان مقیم امریکا توصیه کرده بودن که از صدای این هنرمند استفاده بکنن و از حضورشون لذت ببرن. در همون سفر بود که علی امینی به عنوان سفیر کبیر ایران از واشنگتن رفت دیدار بابا و دستخط ایشون هستش که ما چون امکاناتش رو نداشتیم و آمادگی کامل نبود، در جلسات بعد اینا رو همه رو کپشن میکنیم، در واقع به رویت بینندگان عزیز میرسونیم. آره، میتونین همون کتابش هم تو کتابش بیشتر نوشته اینا رو. بله بله، در کتابش هم هست، هم 40 روز در آمریکا و هم ارمغان بابا یک سنگی جزوه‌های بعدی. بله، ایشون یادآوری کردن. ولی به هر حال در دفتر خاطرات ایشون یکی از کسانی که نوشتن و من هیچ وقت خاطرم از خاطرم نخواهد رفت، استاد رضازاده شفق بوده و پروفسور حشرودی بوده. اینا کسانی هستن که من هیچ موقع از خاطرم نمیره و میگم ما در واقع یه مقدار کوتاهی کردیم در این زمینه که این قضیه خورده دیر شروع کردیم به این قضیه، ولی حالا هر وقت شروع کنین خوبه، به قول معروف ماهی رو هر وقت عذاب بگیری تازه است. بله بله. جناب نوح، من نمیدونم با چه زبانی ازتون تشکر بکنم. قربون شما، خوشحال شدم صداتون رو شنیدم، تصویر شما رو هم دارم میبینم الان. بله، خیلی تشکر میکنم محبتتون. ان شاءالله در برنامه بعدی حتما، وقتی که من شماره بنده رو دارید محبت کنید، وقتی که تشریف آوردید برگشتید از نورث کارولینا، این نوار رو در اختیار ما بذارید که ما بتونیم ازش استفاده کنیم. چشم، خواهش میکنم. اجازه بدین یادداشت کنم. خواهش میکنم. شماره بنده 510 کد منطقه ایشه 300 510 510 703 79 703 79 79 56 56 بی نهایت سپاسگزارم جناب نوح. قربون شما، خیلی خوشحال شدم صداتون رو شنیدم. مراقب سلامتی خودتون باشید استاد. دارتون همه عزیزان رو سلام برسونید. بزرگواری شما رو برسونم. قربون شما، خدا حافظتون. خب بینندگان عزیز، امیدوارم که از حداقل صدای استاد و گفته های ایشون استفاده کرده باشید، لذت برده باشید. میخواستم از اتاق فرمان خواهش کنم ببینم اگر ممکنه اون قسمت از آواز پدر رو که ایشون در شب عزیمتشون به امریکا برای معالجه در سال 1336 شمسی که مصادف میشه با 1957 میلادی، این نوار ممکنه که کیفیت خوبی نداشته باشه، ولی با کمی دقت به هر حال به شور و حال و ارزش کار تمام کسانی که دستن در کار این قطعه موسیقی هستن پرد خواهید برد. من جمله کسانی که میشنوید در این قطعه نوازنده تار استاد غراب فاریا هستن، نوازنده کمانچه استاد اصغر بهاری مرحوم بهاری هستن، نوازنده تنبک یا به قول قدیمی ها ضرب جهانگیر ملک و ویولون استاد ابوالحسن صبا و مرحوم حسن یکرنگی یک قطعه ای رو که با غزل حافظ هست در مایه بیات ترک خوندن که به احتمال خیلی زیاد کسانی که
با موسیقی و ردیف ها و دستگاه های موسیقی اصیل ایرانی آشنایی دارن، بعد از اینکه گوش بدن، عرض کردم با اینکه کیفیت نوار خیلی بالا نیست ولی به ارزش این قطعه پی خواهم بود. اتاق فرمان اگه آمادگی دارن این قطعه رو لطفا پخش کنید. Oh,
پدرت ساز سرم زیدن یا thank you.
خب بینندگان عزیز، امیدوارم که از شنیدن این قطعه بسیار زیبا که از درآمد بیات ترک شروع می شد و پس از خوندن بهترین بیتش از غزل حافظ در گوشه شکسته بیات ترک فرود آمد به درآمد، استفاده کرده باشید و لذت برده باشید. البته نیت کسل کردن اونایی رو که اهل موسیقی ایرانی نیستند و علاقه هم به این قضیه ندارن، این قصد رو ندارم، ولی به هر حال چیز لذت بخشی است و همونطور که گفتم جوانهای ما روز به روز دارن بیشتر سوق پیدا میکنن و ذوق و شوق و علاقه پیدا میکنن به این قطعه. و فراموش نشه، بهتره یادآوری بکنم که اون چیزی که شنیدید یک مردی که به روی سینه خابیده این آواز رو اجرا کرده و در واقع به اصطلاح تکنیکی موسیقی ایران این تحریرها رو در گوشه شکسته به روی سینه خابیده، این چهچه رو زده به قول زبان کوچه بازاری. و این برنامه تقریبا میشه گفت مدت‌های زیاد تا جایی که ما به عرصه رسیده بودیم و دیگه یواش یواش بعد خانه رو ترک می‌کردیم، تقریبا هفته دو سه روز در منزل ما ادامه داشت و اینا همه به خاطر نعمت حضور و وجود بزرگواری مثل مرحوم استاد حسن یکرنگی بود. خب ما یواش یواش به پایان این برنامه نزدیک میشیم. خیلی مشتاق بودم که با بینندگانی که تمایل به تماس با ما دارن تلفنی تماس میگرفتیم و صحبت میکردیم و با عذرخواهی از کسانی که تلفن کردن و امروز به علت فشردگی مطالب به جهت برنامه اول نتونستیم با اونا تماس بگیریم، از اونا عذرخواهی میکنم و این قول رو میدیم که در برنامه های بعدی حتما خطوط رو باز کنیم، خطوط تلفن رو باز کنیم. و شما بینندگان عزیز اگر علاقه دارید به شعر، ادب، فرهنگ، عرفان و استشراق و تمام زیبایی های سنن و فرهنگ و پشتوانه های تاریخی مملکتمون و ملیتمون، خواهش میکنم که اگر قطعاتی در موسیقی، در شعر، ادبیات، حتی ترجمه مطالب زیبای غربی، خارجی، اروپای شرقی، از هر کجای دنیا، امریکای جنوبی ترجمه مطالب زیبا دارید، دوست دارید، تلفن بکنید به ما و با من تماس بگیرید. من شماره تلفنم رو خدمتون میدم و با من تماس بگیرید.
از حضورتون استفاده خواهیم کرد و امیدوارم که این برنامه با اینکه کوتاهی‌های زیادی درش وجود داشت مورد پسندتون قرار گرفته باشه و هفته های بعد بتونیم با هم ساعت خوشی رو بگذرونیم. ما هر هفته دوشنبه ها برنامه‌مون ساعت 6 تا 7 عرض خواهد شد از شبکه مرکزی و امیدوارم که در خدمتتون باشیم و گفتم خطوط تلفنی رو جلسات بعد باز خواهیم کرد و به این امید که با شما تماس داشته باشیم. هفته خوشی رو داشته باشید و امید دیدار. خدا نگهدار. و مجبورم بقیه عمر رو به روی سینه بخوابم. با اینکه سالها معالجه کردم، درمان به آمریکا رفتم، ولی متاسفانه خوب نشدم و در حال حاضر هیچ گونه امیدی به بهبود خودشون ندارم. شاید تحمل وضعیشون حتی یک روز هم برای هیچی که از شما شنوندگان محترم مقدور نباشه. با این حال شما تصور میکنین وقتی با ایشون روبرو بشین چه میبینین و یا چه میشنوین؟ آیا انتظار جز آه و ناله و زاری از ایشون دارین؟ قطعا قبل از این که گفتگوی بنده رو با ایشون نشنوین جز این انتظاری نخواهید داشت.
ما به دنبال دل از منطقه ها بزرگیم باور کسانی که با ساز او آشنایی دارند، نوازندگی او را منحصر به فرد و در حدی می دانند که همواره بدون تلاش در هر لحظه می تواند بداهه نوازی و خلق کند و گردش در دستگاه های مختلف به طور کامل با کوکی که تقریباً برای هر نوازنده ویولون در آن سطح مشکل و حتی غیر ممکن است بنوازد. او حتی در شلوغ‌ترین و پرهیاهوترین اجتماعات به روی تکه کاغذی و یا دستمالی یادداشت‌هایی از الهامات خود را نوشته و در خلوت خود این پاشیدگی‌ها را برای به ثمر رساندن آهنگی در کنار هم می‌گذارد و اغلب به مدد غزل‌های ناب حافظ آهنگی را جان می‌بخشد. طوری تار و پود ملودی ها را به هم می بافد و در قالب شعر می گنجاند که گویی این ترانه ها با ملودی از ابتدا هماغوش بودند. ضربه این آهنگ میدونی چجوریه؟ از خراسانه و در خراسان این ضرب زیاد هست، یعنی میزانهای لنگ میگن پنج ضربی، هفت ضربی، از این قبیل. الان این پنج ضربیه، سبزی، سبزه. دای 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 پنج ضربیه و در هیچ کجای من ایران ضرب‌های لنگ مثل پنج ضربی، هفت ضربی اینا ندیدن، ولی نواحی خراسان خیلی براشون عادیه، این نوع ضرب خیلی عادیه و اجرا میشه. اینا تمام آهنگای محلی ایرانه، یعنی کل ایران، جنوب
عبارت از قشقایی، بختیاری، لرستان، بوشهر، شیراز، شهرهای اطرافش و همطور میاد کردستان، آذری و گیلان، مازندران، دیگه ارز کنم خدمتتون که خراسان، سیستان، بلوچستان، دیگه کرمان و به طور کلی ترکمن، تمام آهنگای محلی ایران، اطراف ایرانه که من دارم نوت میکنم و این کار خیلی سابقه طولانی داره. یعنی که من از اوان جوانی به این فکر بودم، بخصوص که در شیراز نوازندگان زیادی بودن و آهنگای محلی می نواختن، خیلی هم معمول بود. من از همون شیراز این کارو شروع کردم و همطور ادامه پیدا کرد. فیشا رو جمع کردم، این فیشا همش مربوط به آهنگای محلیه. بعد من یه مقدار همراهم آوردم به از تهران آوردم به آمریکا. وقتی آوردم آمریکا در یه مثل لوسکاتوس که بودیم، خونه آتیش گرفت و یونام زمنان آتیش گرفت. وقتی آتیش گرفت، روز بعد از آتش سوزی من رفته بودم با نماینده بیمه مثلا مذاکره میکردم، داخل این لجنا و آثار سوخته شده داشتم میگشتم. نماینده بیمه گفت دیگه خونت همش سوخته، دنبال چی میگردی؟ گفتم والا دنبال یه نوتایی داشتم که از چیز تهران با خودم آورده بودم که بلکه اینجا چاپ بکنم، آهنگای محلی ایران بود و خلاصه اگر سوخته هاش، نیم سوخته هاش من گیر بیارم بازم راضی هستم. در حال کار ادامه پیدا کرد و باز هی تکمیل کردم، تکمیل کردم، تکمیل و تکمیل، تا اینکه رسید به اینجا که دیگه واقعا حاضر به چاپ شده و میل دارم که اینا واقعا چاپ بشه. There are many teachers that we have, and we think of the different types of teachers that we come across in life, and all of us would love to be able to find one teacher that affects us in every way possible. And we could attribute so much to them, and this has been called a guru in Indian musical cultures and Persian musical culture and Persian educational culture in general. Ustad is the term given, and Ustad could mean simply a teacher that you have in a classroom, but on a more important level, Ustad has come to refer to someone who has mastered a certain medium in their life and has connected that into living life as a human being altogether. من میخوام بگم که حتی قبل از کلام موسیقی وجود داشت. ابتدای چهچهای بلبل موسیقی، وزش باد در یک مثلا تنه درخت مجوفی که صوت میکشه بالاخره موسیقی، یا در نیزاری باد میپیچه توی یک نی افتاده رو زمین موسیقی، و از همون جا هم پی بردم. پس معلم اولیه ما در مورد موسیقی طبیعت. شناسایی و تسلط او به هنرش که تنها بازمانده نسلی است که از طریق دهان و گوش به دیگران انتقال هنر می‌دادند. دقت بکنید، مفاعلون فعلاتون، مفاعلون فعلات. حالا یک شعری روی این پیاده می‌کنم. توانگران که به جنب سرای درویشان، از سعدی مثلا یا از حافظ، معاشران گره از زلف یار باز کنید. حالا این وضع رو ما میتونیم همینطور پستش بدیم. من میتونم نیم ساعت فقط کرشمه رو در دستگاه ماهور بزنم، یه درجه میرم بالاتر میزنم، بازی درجه میرم بالاتر، موسیقی
همون وزنه که به صورت های مختلف در میاد. میره الان تو گوشه شکسته. او که با این شنیده ها امروز خود مانند یک دائره المعارف سیار موسیقی می باشد، به ویژه با حافظه کم نظیری که با گذر زمان همچنان در حد عالی به کمک او می آید، قادر است ردیف های اساتید مختلف، سبک آهنگ ها و نواختن آنها را تنها با شنیدن چند نوتی کل آنها را به خاطر آورده که اصل ملودی ساخت کیست و نوازنده آن چه کسی است. عکس استاد همه ماها که واقعا انقلابی در موسیقی ایران ایجاد کرد، موسیقی رو عمومیت داد، مدرسه باز کرد، در خارج تحصیل کرد، کتاب ها نوشت برای سازهای مختلف، تأسیس هنرستان، شخصیت برجسته است که در موسیقی ما به نام کلنل علی‌نقی وزیری. موسیقی رو اول سینه به سینه پیش اساتید وقت مثل آقا حسین قلی، مرز عبدالله کار کرده، بعدن دیگه موسیقی علمی رو در اروپا تحصیل کرده بود و در ایران پیاده کرده و شاگردان به نامی داره که هر کدوم از اون شاگردا رکنی از موسیقی ما هستن، مثل که آهنگساز، دانشمند و شخصیت برجسته مثل روح الله خالقی. همون هنرستان موسیقی است که من دارم درس میدم. جوانی که داره درس میگیره فرید فرجادی که از ویولونستای به نام من به عنوان شاگرد در سن 9 سالگی پلیشون رفتم. ایشون اولین کسی بود که به من ویولون رو آموخت، یعنی اولین معلمی بود که ویولون رو به دست من داد و گفت چجوری شروع کنم. دست گرفتن ویولونش و انگوش گذاری روی ویولونش و آرشی کشیدنش درست بود، این اولین مسئله بود که تو خاطر من بود که درست میگرفت، درست انگشتاش رو میذاشت، انگشتاش تمیز همونجوری که باید میافتاد. اولین معلم همیشه قاطع ترینه و اگر اولین معلم برای ویولون معلم خوبی نباشه امکان نداره. ویولون فنون و گفتن که همیشه ویولون فنون.
گفتار تنها که برای موسیقی کافی نیست، یعنی نارساست و موسیقی رو باید احساس کرد. بنابراین در صدد برمادم که از شاگردان خودم استفاده کنم و گروهی رو دور هم جمع بکنم و تمرینی بکنن، البته برای مدت کوتاه. خوب از افته بر اومدن که بعدا نتیجه کارشون رو شما خواهید دید. البته منظور کنسرت نیست اینجا، منظور یادی از یادی از قسمتی از فرهنگ کهنم، منتها با زبان دلمون، یعنی موسیقی. او از سنین 12 سالگی آموزش موسیقی را شروع و در بین شاگردان خود به تحمل و بردباری و همزمان عشقی پدرانه شهرت دارد. از هنرستان موسیقی یکی از معلمین اولیه آن بوده تا مهاجرت به آمریکا و اقامت در بی ایریا که باز هم اولین و تنها آموزگار به حق موسیقی کلاسیک است که با برگزاری کلاس‌های در نقاط مختلف، اجرای کنسرت‌های دانشگاهی که از 30 سال گذشته تا به امروز را بنیاد نهاده و کماکان مشغول است. او همزمان با آموزش موسیقی، اتکا به نفس و جرأت نواختن به شاگردان را در حضور جمع می آموزد و به همین منظور هر ساله شاگردان او در یک گرد همایی آموخته های خود را در جمع به اجرا می گذارند. بیشتر شاگردان او در طی سالهای آموزگاری او امروز از موزیسین های برجسته و معروف می باشند. حالا اجازه بدید که بشنویم از یکی از شاگردان استاد که از دیرباز حدود 24-25 سال پیش شاگرد استاد بودن، حالا خودشون برای خودشون دکترای موسیقی دارن و در دانشگاه سان فرانسیسکو موسیقی تدریس میکنن. آقای حافظ مدیر، تقاضا میکنم تشریف بیارید روی زمین. It is an honor to be here this evening to share with all of you, friends, family, neighbors, and colleagues, my love and reverence for Ustad Mahmoud Zofanu. Now into my third decade of studies with Ay Zofanu, with easily just about everything I've done professionally attributed to his influence, I thought of perhaps recalling some of the things that make Mr. Zofanu and Ustad of the highest living musical order, indeed our Ustad for life. More recently, you asked me to come to your house to pick something up, a small violin piece, you said. Well, this is exactly what you gave me. I don't think even the J. Paul Leonard Library at San Francisco State has a folder big enough for your so-called small piece. By the way, thanks to San Francisco State's library collections head, LeVon Jacobson, for creating a Zofanu archives now, making available to the students of the nonprofit world Ustad's collection of original manuscripts, selflessly preserved by Osman Mustafi and cataloged by our own Faraz Minoui. This is where Zofanu, the teacher, musicologist, composer, and oral alchemist are all integrated into one, with these manuscripts,
for the hand notation brilliantly combines transcription techniques for both academics and performers, not only of Persian musical orientation, but also of other cultural orientations as well, mime and jazz being a case in point. The consistency, uncanny accuracy, rhythmic proportion, not to mention speed with which Arzufun can write down this music, in pen no less, seems to single-handedly resurrect the character of a people's music in a visually stunning way. Here, for example, is Saginame in Daskar in Mahur, done in simple prescriptive terms, and here's the same piece in more detailed descriptive terms with rhythmically precise phrasing, inflections, and ornamentation. Nowhere do we have in any improvised or oral tradition a master performer who can so consistently, so permanently transcribe on paper several ways, in perfect harmony, precisely what he hears, whether it is from this moment or from some otherwise evaporated moment spanning 7 or perhaps even 8 decades, well before any technological help. If a musical tradition can serve as the cultivation through sound of a people's cultural ideal, Arzufun carries the essence, then, of crystallizing this truth through sound, in script. Ustad, in no uncertain terms, your music sighs of the best of that Persian character which you have so brilliantly distilled into a notation that preserves our ancestral ideal forever. And Arzufun, you give us so much more than this with your friendship, your humor, your warmth, that we almost forget the purpose of your teaching. As the essence of music is in tonal relationships, so you have taught us that the essence of living is above all human relationships, both harmonious, rhythmic, fluid in form like your Sahiname. Arzufun, I've lived with you and your family, Khamzufun, Umid, Amin, Ramin, Amir, and Lisa. We've been through the fire together, literally. On that fateful September day in 1985, when after the fire had burned everything to the ground, with little more than wet ash to walk over, you remarked, barely containing yourself, "Everyone, welcome! My door is open. My walls are open. Even my roof is open." Well, Arzufun, may your open heart may your open heart keep opening all of us towards that source you share with the friend, sharing the secret together, in the words of the Hafez, to love more and be happy. Thank you.
از برنامه میخواییم ازتون دعوت بکنیم بنشینید به تماشا یا شنیدن قطعه‌ای به نام پسرم امین که توسط استاد ذوالفنون 34 سال پیش ساخته شده و با همکاری دوست عزیز و ارجمند بنده خانم مهوش گرامی در رادیو اجرا شده. قطعه‌ای به نام پسرم امین.